سلام خدمت همه دوستان گلم. خواستم امروز بارونیه، شمال بارون میزنه، بارون خوبی هم میزنه. خواستم چند نکته آموزشی رو به بچه ها بگم که سوال کردن تو پیج که شما از چه نوع آهنی، چوبی، ورقی استفاده میکنین و این کار چند سال ضمانت میکنید و چقدر کاری داره و چقدر از رطوبت جلوگیری میکنه. این سازه که میبینیم فعلا نیمه کاره است، هنوز تکمیل نشده، سقفش هنوز خورده نشده. به خاطر همینه که هنوز یه رده های آبی روی ورق میبینیم. امروز هم بارندگیه. اینجا من اومدم یه فیلمی برای شما عزیزان تهیه کنم و سوالای شما رو جواب بدم. اولین کاری که ما میکنیم میایم پین گذاری میکنیم. بعد میایم یه دستک میگیریم که کل کارمون رو از اول تا آخر کارمون رو همه رو به این منوال میایم نخ کشی و تراز میکنیم و از قوطی‌های 30x30 یا 3x3 به زبان عامیانه استفاده میکنیم و از چوبای نراد استفاده میکنیم در کارمون. چوبای نراد روسی که صادراتیه، از روسیه وارد ایران میشه و چون این تنها چوبیه که تو شمال کشور جوابگو هستش، چون شمال کشور رطوبتش بالای موریانه فراوونه و هر چوبی به غیر از چوب نراد روسی باشه معرض کرمک قرار میگیره و پوک میشه و پوسیده میشه، از بین میره. تنها چوبی که جواب این کار ما رو میده چوب نراد روسیه. چوب‌های به قطر 3.5 و عرض 5 سانت به قطر 3.5 سانت استفاده میکنیم که یک چوب خارق‌العاده‌ایه. این چوب‌ها رو هم خودم کارخونه خودم جدا میکنم و نمیذارم مثلا چوب‌های پرتیشون رو به ما بدم. چوب‌ها رو طبق نظر خودم اره میکنن و برای ما میفرستن. ورق‌هایی که استفاده میکنیم ورق‌های 0.40 ضخامت 14 داره که معروف به ورق‌های 0.40 که ما برای کل سازهای خودمون از دیواره ورق‌های 0.40 استفاده میکنیم و برای ورق‌های سقف از ورق 0.50 استفاده میکنیم و بستگی به شرکتش داره. مثلا چند تا شرکت هستن ورق‌هاشون فنریت بدی داره. از ورق‌های فنر نباید استفاده کرد. ورق باید نرم باشه، انعطاف پذیر باشه، نه والا کار رو کلاً چروک میکنه و برای اجرای کار زشتی در میاد و هیچ خاصیت خوبی هم نداره. به عرض برسونم که از پیچ های 3 سانت استفاده میکنیم، پیچ های 3 سانت گالوانیزه که به هیچ عنوان جرم نمیزنه و برای این کار ساخته شده، مخصوص چوبه و برای این کار ساخته شده. بعضی دوستان گفتن چرا به جای این چوب آهن شما نمیزنید؟ تو شمال کشور رطوبت بالاه. اگه آهن به جای این چوب استفاده کنیم، گرما سرمای دیواره که گچ حدوداً 3 سال زمان میبره تو خونه های تازه ساخت خشک بشه، این باعث گرما سرمای ما بین دیواری که بعدها اینجا چیده میشه ما بین این دو طرف قرار میگیره و باعث به وجود اومدن زنگاب برای آهنمون میشه. زنگابی که اگه این چوب به جای این چوبه ما آهن استفاده کنیم، این زنگابه میچسبه به
ورق و ورق ما رو پوسیده میکنه و سازه ما رو ضعیف میکنه. یک نکات زیادی هم هستش که دیگه ویدیو خیلی طولانی شده، بعدها براتون توضیح میدم. مرسی از حمایت.